تمام کسبه محل اومدن و مثل یک دیوار دفاعی جلوی ویترین مغازه من وایسادن. بذارید همین اول یه چیزی رو بهتون بگم. پرونده امروز قراره اعصابتون رو خورد کنه و اگر هیجان براتون مضره فوراً اینجا رو ترک کنید، چون پرونده امروز در مورد مردیه که نه با کسی دعوا داشت، نه دشمنی و نه حتی یه گذشته تاریک، بلکه متاسفانه این مرد از روی سادگیش افتاد زیر دست زنی که خدا نصیب گرگ بیابونم نکنه. به کانال کریمینال شادوز خوش اومدید. من شهدخت هستم، راوی این پرونده، و اگر مخاطب پرونده های جنایی هستی تا آخر این ویدیو کنارم باش. قبل از شروع این ویدیو رو لایک کن و در حین تماشای این پرونده نظرتو برام کامنت کن. بریم به یزد سال 1404. جواد توکلی 38 ساله اهل یزد بود. از اون آدمایی که وقتی اسمش می اومد ناخودآگاه همه یه حس احترام بهش داشتن. نه به خاطر اینکه آدم معروفی بود، بلکه به خاطر اون ذهنیت مشترکی که همه آدما ازش داشتن. جواد مهندس نقشه برداری بود، نه فقط از نظر مدرک و تحصیلات، بلکه از نظر شخصیت هم خیلی دقیق و منظم و اهل حساب و کتاب بود. توی کار ساخت و ساز بود، درآمد خوبی هم داشت، روشن فکر بود، خوشمشرب و مردمدار بود و تقریباً محال بود کسی اسم مهندس جواد توکلی رو بشنوه و از اخلاق خوبش تعریف نکنه. این مرد از اون جنس آدمایی بود که به مردم اعتماد کامل داشت، نه از روی حماقتش بلکه به خاطر شرافت و سادگیش بود. در واقع ذهنش بلد نبود بدی آدما رو پیش بینی کنه و یه شعار معروفم داشت، اونم این بود که همه آدما محترم و شریفن و قابل اعتماد مگر اینکه خلافش بهم ثابت شه. خانواده جواد به شدت حمایتگر بودن. در واقع این پسر از یه خانواده 5 نفره اصیل یزدی می اومد و خودش پسر بزرگ خانواده بود و یه خواهر کوچیکتر به نام یگانه که پزشک بود و یه برادر کوچیکتر هم داشت. رابطش با خانواده فوق‌العاده خوب بود، مخصوصاً با خانواده مادری و خاله‌هاش، و قبل از ازدواجش مدام با خانواده در حال رفت آمد کردن بود. حتی تلفناش هم قطع نمی‌شد. با وجود اینکه مشغله کاری زیادی داشت، اما مدام به همشون زنگ می‌زد، احوال پرسی می‌کرد و دور همیای خانوادگی بخش اصلی زندگیش بود و همیشه زمانش رو خالی می‌کرد تا بتونه توی دور همیا شرکت کنه. آدمایی که روابط اجتماعی و شبکه حمایتی قوی دارن مثل خانواده‌های پرجمعیت معمولاً خیلی دیرتر آسیب می‌بینن، چون همیشه یک گروه پشتش هستن که حمایتش کنن یا آگاهش کنن. اما وقتی آدما آسیب پذیر میشن که یه نفر از قصد این شبکه حمایتی و روابط خانوادگی رو ازشون بگیره. لیلا نظری نژاد یه خانم 37 ساله اهل رفسنجان بود. از یه خانواده 6 نفره با سطح مالی خوب اومده بود و توی رشته معماری هم تحصیل کرده بود. میگن پدرش از مدیرعاملای یزد تایر بوده که الان بازنشسته شده. لیلا 2 تا ازدواج ناموفق داشت و جدا شده بود. آشنایی لیلا و جواد خیلی عادی شروع شد. خانواده لیلا بعد از جدایی آخر دخترشون نقل مکان میکنن و به یزد میان. یه روز کاملا اتفاقی لیلا سوار ماشین جواد میشه و توی ماشین سر صحبت رو باز میکنه و در نهایت موفق میشه شمارش رو به جواد بده. بعد از اینکه شماره رو میده رابطهشون شروع میشه، با هم تماس میگیرن و در ارتباط بودن. اما لیلا خیلی با سیاست و با دقت رابطه رو جلو میبرد و از همون اول به جواد گفته بود که قصدش از شروع این رابطه فقط ازدواجه و نمیتونه باهاش دوستی طولانی مدت داشته باشه. در نهایت هم موفق میشه که جوادو ببره پیش یه مشاور برای مشاوره های قبل از ازدواج. جالبه که لیلا به جواد گفته بود من اصلا ازت مهریه نمیخوام، خودم خونه و زندگی دارم و دستم به دهنم میرسه، اما پدر و مادرم پسر ندارن و تو میتونی جای پسرشون رو براشون پر کنی. اما جواد کاملا مردد بود در مورد این رابطه و این ازدواج، دلش قرص نبود و اصلا تمایل جدی به این ازدواج و رابطه نداشت. ولی خب 6 ماه از رابطه
رابطه این دو نفر گذشت و لیلا موفق شد جواد رو متقاعد کنه که اونا با همدیگه در آینده خوشبخت میشن. از اونجایی که جواد یه جوون نجیب و ساده بود که خیلی راحت به آدما اعتماد میکرد، کم کم متقاعد شد که واقعا میتونه با لیلا خوشبخت بشه و به قول خانواده گول لیلا رو خورد. جواد بالاخره خانواده‌ش رو راضی کرد تا برن خواستگاری لیلا و اونا توی سال 99 عقد کردن. خانواده جوادم به انتخاب پسرشون اعتماد کردن و همراهیش کردن. با وجود اینکه لیلا قبل از جواد 2 ازدواج ناموفق داشت، اما جواد یه مرد مجرد بود که تا حالا ازدواج نکرده بود. لیلا در مورد ازدواج‌های قبلیش و جداییش از اون 2 شوهرش به جواد گفته بود به خاطر اعتیاد شوهراش از اونا جدا شده، اما این روایت تنها روایتی که از جدایی لیلا از همسراش داریم و واقعا مشخص نیست که علت طلاقشون چی میتونسته باشه و آیا حقیقت داره یا نه. ارتباط لیلا با خانواده خودش خیلی گرم نبود. میگن اون 3 خواهر داشته و با 2 اختلافات بزرگی داشته. اونم سر حسادت‌های خواهرانه و به خون هم تشنن. از نظر شخصیتی اطرافیان لیلا رو یه زن زورگو و سلطه‌گر توصیف کردن که این سلطه‌گریش توی ازدواج کم کم خودشو نشون میداد و در واقع از اینکه روی طرف مقابلش سلطه داشته باشه لذت میبرد. اون خودش رو یه شخصیت رهبر و ارباب میدید و دوست داشت با شریک عاطفیش بازی کنه و یه جورایی به اون زور بگه و روی اون کنترل داشته باشه. دقیقاً مثل یه اسیر یا یه برده. وقتی تصمیم ازدواج برخلاف حس درونی فرد گرفته میشه، نشونه های منفیش در آینده به بدترین شکل با یه بحران خیلی وحشتناک خودشو نشون میده. بعد از ازدواجشون همه چیز کم کم تغییر کرد. لیلا جوادو از خانواده و فامیل دور کرده بود، از خانواده مادری و حتی از خواهرش. وقتی جواد با خواهرش صحبت میکرد یا وقت میگذروند، لیلا ناراحت میشد، حسادت میکرد. رفت آمدهای خانوادگی که قبل از ازدواجشون برای جواد عادت بود تقریباً قطع شده بود، اونم سر بهانه‌ها و بحثای الکی که لیلا راه مینداخت. ایزوله سازی یکی از واضح ترین نشونه های یک رابطه سمی و کنترل گرایانه است و توی این شرایط قربانی تنها میشه و تنها شدنش باعث آسیب پذیرتر شدنش میشه. لیلا هم دقیقاً همین قصد رو داشته. میخواسته جواد رو تنها کنه تا بتونه بهش بیشتر آسیب بزنه. اون برای سلطه روی جواد باید اونو تبدیل میکرد به یه مرد تنها که خانواده‌اش رو کنار گذاشته و هیچ کس رو دیگه برای یه درد و دل سادم نداره. وقتی جواد کسی رو برای ارتباط برقرار کردن نداشته باشه، تنها کسی که براش میمونه لیلا همسرشه و اینجاست که لیلا تبدیل میشه به همه کس این مرد. و خب مزیتش برای لیلا این بود که هر وقت هوای خانواده، دوست و رفیق و حتی خواهرش به سر جواد میزنه، تنها گزینه‌ای که داره برای درد و دل کردن و وقت گذروندن فقط لیلاست. بعد از ازدواجشون جواد علاوه بر کار خودش توی تایر فروشی پدر لیلا هم کار میکرد. از نظر مالی اوضاع خوب پیش میرفت و اونا داشتن سرمایه جمع میکردن. بعد از گذشت چند سال اونا با هم تصمیم گرفتن یه طلا فروشی بزرگ توی خیابون قائم یزد افتتاح کنن تا لیلا هم مشغول باشه. اسم مغازه به نام لیلا ثبت شد و مدیریت 0 تا 100 اون مغازه دست لیلا بود. کلیدای اونجا، امنیت مغازه، گاف صندوق و طلاها همه در اختیار لیلا بود و در واقع جواد فقط یه سرمایه گذار بود که هر از گاهی به اونجا سر میزد. البته باید اینو بهتون بگم که لیلا تونسته بود جواد رو راضی کنه که فامیلی خودشو روی مغازه بذاره تا جلوی فامیل بتونه پوز بده و بگه شوهر سومم برام یه طلا فروشی خریده. و خب این از نظر جواد اشتباه نبود، چون اونا 5 سال با هم زندگی کرده بودن و طی این 5 سال لیلا موفق شده بود با هنر بازیگریش این مرد رو گول بزنه، اعتمادش رو جلب کنه و جوادم 1% احتمال نمیداد که این زن ممکنه خطا کنه یا توی سرش افکار پلیدی بپروره. در نهایت اونا این طلا فروشی رو با 8 کیلو طلا که سرمایه مشترکشون بود افتتاح کردن.
اما این سرمایه بیشترش متعلق به جواد بود. وقتی تمام امور مالی و اختیارات توی یه شراکت دست یه نفر میفته، انگیزه مالی برای حذف کردن شریک به شکل خطرناکی بالا میره و لیلا بعد از شروع این شراکت به این فکر افتاده بود که هر جوری که میتونه شریکش یعنی جواد رو حذف کنه. دقیقاً توی این نقطه شروع میکنه به طراحی یه برنامه بی عیب و نقص برای حذف کردن شوهرش یعنی جواد و این یه تصمیم لحظه‌ای نبوده که بگیم شاید دعواشون شده و بعد از این دعوا این تصمیمو گرفته. حتی یک انفجار عصبی هم نبوده. اون با هوشیاری تمام این تصمیمو گرفته بود. طبق اعترافات خود لیلا، اون این قتل رو از 9 ماه قبل از وقوع جنایت برنامه ریزی کرده بود و دنبال یه راهی میگشت که اگر پلیس به مرگ جواد شک کرد به اون نتونه مظنون بشه. لیلا در مورد سمی که میخواست استفاده کنه خیلی تحقیق کرده بود و خیلی خوب میدونست که مرگ آنی جواد براش درد سر میشه. پس سمی رو انتخاب کرد که بتونه ازش توی دوز کم استفاده کنه تا شوهرش به مرور به مرگ طبیعی بمیره. اینو برای اطلاعات خودتون میگم. مصرف سم توی دوز پایین طی چند ماه میتونه روی سیستم عصبی بدن تاثیرات منفی بذاره و باعث افت حافظه و تشنج‌های خفیف و در نهایت سکته بشه و حتی میتونه روی ریه تاثیر بذاره و فرد دچار مرگ بر اثر نارسایی تنفسی بشه. روی کلیه و کبد هم تاثیر گذاره و اون دوتا عضو هم دچار نارسایی میشن. ولی خب اگر فرد خیلی بد شانس باشه اثرات عمومی روی بدن میذاره، مثل ضعف و بیحالی و کاهش وزن بیدلیل و توی آزمایش‌هاش نشون میده که یه چیزی درست نیست، اما معمولاً پزشکان نمیتونن تشخیص دقیق و درستی بدن و فرد بعد از یه مدت کوتاه ناگهانی فوت میکنه. لیلا به صورت تدریجی و حساب شده آروم آروم، جوری که خود جوادم شک نکنه، بارها سمو به شکل‌های مختلف وارد بدن این مرد کرده بود. توی غذاش، توی نوشیدنیش، اونم با دوزهای کم و پشت سر هم، جوری که بدن آروم آروم تحلیل بره بدون اینکه کسی شک بکنه. نقشه قتل تدریجی معمولا نشونه تصمیم قطعی قاتله و این نشون میده قاتل خیلی صبوره و احساس پشیمونی نداشته. در کنار خوروندن سم به جواد، لیلا اعتقاد شدیدی به دعا و جادو و طلسم داشت و توی دوستاش یه دوست قدیمی و صمیمی داشت که کار دعانویسی و رمالی انجام میداد و هر ماه به حساب این زن کلی پول واریز میکرد. هدفش از گرفتن دعا و طلسم در واقع این بود که میخواست از جواد جدا بشه، چون با یه مرد دیگه آشنا شده بود و این سومین ازدواجش بود و روش نمیشد دوباره بره توی فامیل و خانواده بگه میخوام این بارم جدا بشم و طلاق بگیرم. و خب از اونجایی که زندگی خوبی با جواد داشت، هیچ بهانه‌ای برای طلاق نداشت و قصد داشت با دعا و طلسم و جادو کاری بکنه که خود جواد اونو طلاق بده و قبلش همه اموالش هم به نام این زن بکنه تا جلوی خانواده زیر سوال نره. البته بعدها مشخص شد که این دعانویس یکی از همدستای اصلی اون توی این قتل بوده. اون حدوداً 9 الی 10 ماه به جواد سم خوروند و از رمال طلسم و دعا میگرفت. هدفش کاملا روشن بود. اون میخواست جواد رو از بین ببره. اونم طوری که همه فکر کنن جواد به خاطر یه مرگ طبیعی مرده و خب کسی هم به اون شک نکنه. توی این مسیر دیگه ریسمانی نمونده بود که لیلا بهش چنگ نزده باشه برای از بین بردن شوهرش. حدوداً توی ماه 10 بود که بدن جواد داشت کم کم به این سم واکنش نشون میداد. درگیر تهوعهای شدید و استفراغ مداوم شده بود و ضعف عمومی بدن داشت. چند باری کارش به بیمارستان کشید، اما با سرم زدن دوباره روپا میشد. حتی اندوسکوپی هم کرده بود. ولی در نهایت پزشکا توی گزارششون اعلام کردن که جواد زخم اثناعشر گرفته
گرفته. زخمی که به خاطر اسید بالا، استرس شدید و مواد شیمیایی ایجاد میشه. و جالبه بدونید مسمومیت تدریجی میتونه باعث زخمای داخلی بشه، اونم بدون اینکه توی آزمایش‌های اولیه خودشون نشون بده. آخرین بار شنبه 3 آبان 1404 جواد توی بیمارستان بستری میشه و یک شنبه مرخص میشه و برمیگرده خونه. بدن درد و خستگی و ضعف شدید داشت، اما خدا رو شکر هنوز زنده بود. اون سر کار نمیرفت چون اوضاع جسمانیش اصلا رو به راه نبود. در واقع باید توی خونه استراحت مطلق میکرد و خب خانواده لیلا وقتی لیلا خونه نبود گاهی بهش سر میزدن، چون جواد و لیلا طبقه بالای خونه پدری لیلا زندگی میکردن. روز دوشنبه 5 آبان 1404 خانواده جواد میخواستن برن خونه پسرشون برای عیادت، چون نگران جواد شده بودن. جواد هیچ بیماری قبلا نداشت، سالم بود و شنیدن این حال و احوالش براشون خیلی عجیب بود. برای همین با لیلا تماس میگیرن تا بهش خبر بدن که قرار اون روز برن عیادت پسرشون. اما وقتی لیلا تلفن رو جواب میده بهشون میگه جواد خوابه، داره استراحت میکنه، حالش اصلا خوب نیست، فردا بیاید. و همین فردا میشه روز سه‌شنبه 6 آبان، روز قتل جواد. لیلا وقتی میبینه این همه سمی که تا امروز به خورد جواد داده کار نکرده و شوهرش هنوز زنده است، به سیم آخر میزنه و مغزش رد میده. به 2 تا از شاگردای طلا فروشیش زنگ میزنه، میگه بیاید خونه. به اون دوست رمال و دعانویسش هم میگه توی خونمون منتظرتم. و نکته عجیب اینجاست که همه همدستای لیلا خانوم بودن. از اینجای پرونده جزئیات تا حدی برمیگرده به خبرگزاری‌های داخلی که در مورد لحظه مرگ جواد نوشتن، اما نمیدونیم که چند درصدش حقیقت داره. طبق اعترافات لیلا، سه‌شنبه لیلا دوست رمال و یکی از شاگردای طلا فروشیشو میاره خونه و شاگرد دومو پایین میکاره تا حواسش به همه چیز باشه. روز جنایت بیشترین دوز سم رو با سرنگ به زور توی حلق جواد میریزن و به خوردش میدن. لیلا میگه بهش دارو هم تزریق کردیم، داروهای بیهوشی و متادون. این جنایتکارا سرنگ سم رو به زور وارد حلق جواد کرده بودن و دارو رو هم به صورت مستقیم توی بازو و آرنجش تزریق کردن. جواد توی آخرین لحظات وقتی میبینه لیلا و اون زنا بهش حمله کردن و دارن تلاش میکنن چیز خورش کنن و بهش دارو تزریق کنن، تازه متوجه میشه که لیلا و همدستاش چه نیت پلید و شومی توی سرشونه. اون میخواست به بقیه زنگ بزنه، کمک بگیره، اما این زنا دستاشو محکم میگیرن تا نتونه تکون بخوره و توی این درگیری یکی از انگشتای جواد هم میشکنه. اما نمیدونیم این موضوع چقدر صحت داره، چون پرونده هایی که داغه و بازه حواشی زیادی دارن. مقاومت قربانی توی لحظات آخر باعث میشه که آثار درگیری روی بدن مقتول بمونه و همین موضوع میتونه در آینده حقیقت قتلش رو برملا کنه. لیلا واقعا داشت وحشیانه رفتار میکرد. اون شالش رو دور گردن جواد میندازه و میگن یه جورابم توی حلق جواد فرو میکنه تا شوهرش سر و صدا نکنه و بعد به کمک اون دوست دعانویسش 2 طرف شالو میگیرن و شروع میکنن به کشیدن تا جواد رو خفه کنن. جواد خیلی تقلا میکنه و دست و پا میزنه، اما به نظر میومد که زور این 2 نفر برای این کار کافی نیست. اما در نهایت با وجود اینکه خیلی زمان برد این کار رو تموم کردن و متاسفانه جواد به قتل رسید. اونا جوادو میذارن توی تخت، ملافه و اتاقو تمیز میکنن و اون اتاقو که صحنه جرم بوده تبدیل میکنن به یه اتاق تمیز و مرتب و آروم که به نظر میومد جواد خودش رفته اونجا خوابیده. یکی از شاگردای مغازه لیلا پایین مراقب اوضاع بود که سر و کله کسی پیدا نشه و اونا بتونن کارشون رو راحت انجام بدن. اما از شانسشون یهویی سر و کله مادر لیلا پیدا میشه
و میخواسته بره طبقه بالا که شاگرد مغازه لیلا جلوشو میگیره. بهش میگه لیلا برای محصولات مغازه داره بالا فیلم میگیره و تولید محتوا میکنه و یه جوری این زنو دست به سرش میکنه. در واقع مادر لیلا صدای دست و پا زدن دامادش رو از طبقه بالا شنیده بود و کنجکاو شده بود که چه اتفاقی افتاده. برای همین اومده بود تا بره طبقه بالا به خونه دخترش سر بزنه. خیلی عجیبه چون بعد از قتل لیلا و همدستاش میرن بیرون تا حال و هواشون عوض بشه. یه دوری توی خیابون میزنن و بعد میرن رستوران، همگی با هم ناهار میخورن و جوری رفتار میکردن که انگار نه انگار همین نیم ساعت پیش یه نفر رو به قتل رسوندن. نکته جالب اینجاست که همدستای این قاتل گفتن لیلا بعد از قتل سوره توبه رو خونده چون میخواسته از گناه پاک بشه و باورش این بوده که درهای رحمت و بخشش خدا همیشه به روی بنده‌هاش بازه. ولی باید بهتون بگم که یه قاتل بعد از قتل وقتی خیلی راحت و عادی میره سراغ زندگی روزمره و عادیش، میره رستوران خوشگذرونی میکنه، این نشون میده که این فرد از قبل توی ذهنش این کار رو برنامه ریزی کرده و بابتش اصلا عذاب وجدان نداشته، یا میشه گفت وجدانش هنوز خوابه. در واقع میشه گفت با خودش کنار اومده یا شایدم داره نقش بازی میکنه تا اطرافیانش رو گول بزنه. البته بعضیاشون هم هستن که خودشون رو درگیر شلوغی میکنن تا افکار ترسناک سراغشون نیاد و وجدانشون بیدار نشه. و خب لیلا الان به خواستش رسیده بود، شوهرش رو به قتل رسونده بود و تنها تلاشش این بود که شرایط رو نرمال نگه داره تا کسی به اون شک نکنه. خیلی‌ها معتقدن این رفتار لیلا نشون دهنده اون شوک و پشیمونیش بوده، اما باید بهتون بگم این دقیقاً نشون دهنده خونسردی و حسابگریشه. لیلا بعد از 1-2 ساعت با پدرش تماس میگیره، بهش میگه بابا برو طبقه بالا به جواد یه سر بزن. پدرش هم میره طبقه بالا تا حال و احوال داماد ناخوشش رو بپرسه که همون اول بعد از اینکه وارد خونه میشه متوجه میشه اینجا یه چیزی درست نیست، چون بدن جواد سرد شده بود و نفس نمیکشید. برای همین این مرد فوراً با اورژانس تماس میگیره، اما چند جایی گفته شده که کسی که با اورژانس تماس گرفته لیلا بوده که بعید میدونم توی خونه بمونه تا اورژانس بیاد. وقتی اورژانس به محل میرسه با صحنه‌ای مواجه میشن که هیچ شباهتی به مرگ طبیعی توی خواب نداشته. صورت جواد کاملا کبود شده بود، لبهاش بنفش شده بود و این علائم همش نشون دهنده کاهش سطح اکسیژن توی خون مقتول بود. جواد روی گردنش هم آثار کبودی داشت، نه یه لکه کوچیک بلکه چند تا لکه بزرگ و به نظر می اومد که چیزی دور گردنش بسته شده یا با چیزی به گردنش فشار وارد شده. متاسفانه روی لبش هم جای گاز گرفتگی دیده می شد و مشخص بود که حین تقلا کردن به خاطر فشار و درد شدیدی که داشته تحمل می کرده ناخودآگاه لبش رو گاز گرفته. از همه دردناکتر زخم ته گلوش بود که نشون میداد انگار چیزی با زور یا فشار وارد حلقش شده. یه چشش کاملا باز بود و چشم دومش نیمه باز. حالت چهرش اصلا شبیه کسی نبود که توی خواب به مرگ طبیعی و با آرامش فوت کرده، بلکه اون شوک و فشار و ترس هنوز روی چهرش بود. روی آرنج و بازوش هم جای تزریقات دیده میشد توی چند تا نقطه مختلف، نه یه تزریقات عادی و معمولی بلکه یه تزریق کاملا ناشیانه. روی دستاش هم آثار فشار به راحتی دیده میشد، جوری که مشخص بود داشته تقلا میکرده و چند نفر دستاشو به زور نگه داشتن. همه این علائم نشون میداد که پای مرگ طبیعی یا سکته وسط نیست و اینا نشونه های واضح خفگی و دخالت انسانی بود. همونجا نیروهای امداد مشکوک میشن و به پلیس خبر میدن. بعد از اینکه پلیس به محل میرسه توی قدم اول با پدر لیلا صحبت میکنن و این مرد به پلیس میگه دخترم ازم خواست بیام به شوهرش سر بزنم چون شوهرش مریض بود. پدر لیلا قبل از رسیدن نیروهای پلیس به دختر خودش زنگ میزنه
و بهش میگه جواد یکم حالش بده، اما بهش نمیگه که جواد فوت شده. این قاتل طمعکار خودش رو فوراً میرسونه خونه و جوری رفتار میکنه که انگار اصلاً خبر نداشته چه بلایی سر شوهرش اومده و کی این بلا رو سرش آورده. مراسم خاکسپاری برگزار میشه و اگر دقت کنید فامیلی لیلا هم توی اعلامیه هست، چون اعلامیه ها رو پدر لیلا چاپ کرده بود و اون موقع روحش هم خبر نداشت که قاتل دامادش دختر خودشه. توی مراسم خاکسپاری لیلا صد خودش رو توی بازیگری گذاشت، تمام تلاشش رو کرد تا مردم باور کنن اون به خاطر از دست دادن جواد نابود شده. پلیس چند روز بعد از خاکسپاری لیلا رو به عنوان مظنون اول این پرونده بازداشت میکنه و فیلم دوربینای مداربسته اون کوچه و ساختمونای اطراف رو هم چک میکنن و در نهایت متوجه خروج همزمان چند تا زن از توی ساختمون لیلا میشن که در واقع همون شاگردای مغازه لیلا و اون زن دعانویس بوده که دقیقاً 1 ساعت قبل از رسیدن اورژانس اونجا رو ترک کرده بودن. پلیس بعد از شناسایی یکیشون موفق میشه همشون رو بازداشت کنه و جالبه که یکی از همدستای لیلا نمیتونه مقاومت کنه و سریع اعتراف میکنه. اون به پلیس میگه همه چیز زیر سر لیلا بود و اون همه چیزو برنامه ریزی کرد. پلیس با بررسی حسابای بانکی این زن متوجه میشه مبالغ زیادی طی چندین روز به حساب این 3 تا زن از طرف لیلا واریز شده که در واقع لیلا بابت این مبالغ هیچ توجیهی نداشته، چون جمع مبالغ بالای 2-3 میلیارد بوده. البته یکی از شاگردای مغازه گفته اون از این جریان بیخبر بوده و دستی توی این جریان نداشته، چون تازه استخدام شده بود و میگه پولی هم برای اون واریز نشده و پرینت حساباش موجوده. یکی از همدستای لیلا به پلیس گفته اون روز بعد از قتل توی ماشین از لیلا پرسیدم لیلا عذاب وجدان نداری؟ اونم گفت نه، هر کیم ناراحته یا عذاب وجدان اومد سراغش همون بلایی رو سرش میارم که الان سر جواد آوردن. در واقع داشت بی پرده و مستقیم همدستاشو تهدید میکرد. خونه جواد که صحنه جرم محسوب میشد پلمب شد و پلیس رفت سراغ مغازه این زوج تا اونجا رو بررسی کنه. اگه یادتون باشه سرمایه‌ای که این زوج باهاش مغازه رو راه انداخته بودن 8 کیلو طلا بود، اما وقتی مامورا و خانواده ها برای پلم رسیدن مغازه، اونجا فقط 2 کیلو طلا توی مغازه پیدا کردن و دیگه کاملا مشخص بود که اون مبالغ سنگین چرا به حساب همدستا واریز شده بود. توی بررسی های بعدی پلیس اونا خط لیلا رو هم چک میکنن تا مطمئن بشن روز حادثه و اون ساعت لیلا توی اون محل حضور داشته. اما جالبه که بعد مکالماتش رو چک میکنن و در نهایت به یک شماره غریبه میرسن که متعلق به یک آقا به نام یوسف بوده. خود لیلا بعد از این بررسی ها به رابطه پنهانیش با اون مرد اعتراف میکنه، اما ما نمیدونیم که رابطه بینشون تا چه حد و چه نوعی بوده. در مورد انگیزه قتل 2 تا مورد وجود داره. اول اینکه این زن قصد داشته از شوهرش طلاق بگیره ولی جواد طلاقش نمیداده، چون بهانه و دلیل قانع کننده‌ای برای جدا شدن وجود نداشته. دلیل دومم اون 8 کیلو طلا بوده که این زن به اون اموال و اون طلاها طمع کرده بوده. بعد از قتل خانواده جواد میرن سراغ اون مشاور ازدواجی که لیلا و جواد قبل از ازدواجشون بارها پیش این مرد رفته بودن و بابت مشاوره های ازدواج باهاش صحبت کرده بودن، اما اونجا با یه حقیقت فوق‌العاده تلخ مواجه میشن. مشاور بهشون میگه من از اول مخالف این ازدواج بودم و به این زوجم مخالفتمو اعلام کرده بودم و اعتراف میکنه که الان عذاب وجدان داره که چرا خانواده ها رو در جریان نذاشته و پیگیری نکرده تا این ازدواج سر نگیره. و خب طبیعیه وقتی هشدارای حرفه‌ای رو نادیده بگیری مجبور میشی در آینده تاوانای غیر قابل جبرانی رو پس بدی. معمولا وقتی میرید پیش متخصص یا مشاور در واقع برای اینه که این فرد با بررسی شخصیت و شرایط شما بهتون بگه که شما میتونید با این فرد وارد یه رابطه سالم در قالب ازدواج بشید یا نه. وقتی مشاور یا متخصص به هر دلیلی بهتون میگه نه،
باید گوش بدید، حتی اگر برخلاف میلتون و دلتون باشه. اگر قرار بود اون کاری که دلتون میخواد رو انجام بدید، پس برای چی این همه میرید پیش مشاور، هزینه میکنید و وقت میذارید؟ این قتل در واقع یه قتل مشارکتیه. لیلا و اون زن دعانویس هر دوشون توی این قتل نقش مستقیم داشتن. طبق قانون هر دوتاشون متهم به قتل عمد جوادن و قصاص برای هر دوشون قابل اجراست و شریکی بودن این قتل مانع قصاص نمیشه. یه مورد جالب و خنده‌دار شنیدم که بد نیست بهتون بگم. یه سری از کانالا و خبرگزاری‌های زرد وجود دارن که وقتی یه خبری منتشر میشه همون اول بدون اینکه تحقیق کنن یا جزئیاتش رو بررسی کنن اون خبر رو منتشر میکنن و باعث میشن که شایعات کثیف پخش بشه. و نکته عجیب برای خودم این بود که یکی از همین کانالا چیزی رو منتشر کرده بود که خنده‌دار بود. توی گزارشش نوشته بود که اون 2 شاگرد مغازه لیلا آقا بودن و بعد از اینکه لیلا ازشون میخواد بیان توی قتل مشارکت کنن، اون 2 نفر از لیلا تقاضای رابطه جنسی میکنن و این زن با اون 2 نفر خوابیده. در صورتی که تا جایی که ما تحقیق کردیم و اطلاع داریم این 2 نفر 2 خانوم بودن. حالا چطوری لیلا با این 2 نفر؟ اونو دیگه خودتون قضاوت کنید. من به شخصه نمیتونم از قاتله پرونده دل خوشی داشته باشم مگر اینکه واقعا بیگناهیش ثابت بشه. ولی باید اینو یادمون باشه که در مورد قاتل یک پرونده هم ما اجازه ساختن شایعات رو نداریم، چون این فردم توی قانون از حق و حقوقی برخورداره که باید در نهایت مجازات بشه، اما بابت جرمی که انجام داده، نه به خاطر اینکه ما ازش دل خوشی نداریم. البته یه موضوع دیگه هم مطرح شد، این بار از سمت خود شما. یه بنده خدایی گفته قبل از اینکه لیلا مرتکب قتل بشه و شوهرش رو از بین ببره، این فرد به عنوان مشتری از لیلا و مغازش خرید کرده و لیلا سر فروختن طلا سر ایشون کلاه گذاشته و این مشتری از لیلا شکایت کرده و پرونده شکایتش هم همچنان بازه. الان لیلا و همدستاش بازداشتن و توی زندانن تا دادگاهشون برگزار بشه و پرونده تکمیل بشه، چون الان پرونده داره مراحل قضاییش رو طی میکنه. 30 آذر 1404 رئیس دادگستری یزد اعلام کرد که این پرونده به صورت ویژه داره پیگیری میشه و انگیزه قاتل از این قتل رو اینجوری اعلام کرد که مشکلات و اختلافات زناشویی داشتن و مواردی مثل مشکلات مالی و خیانت هم وسط بوده. و به نکته جالبی هم اشاره کرد، گفت لیلا ادعا کرده که اون زن دعانویس در مقابل 2 میلیارد تومان تضمین کرده که با جادو و دعا و سحر کاری انجام میده که جواد به صورت طبیعی بمیره و این زن رو خودش طلاق بده و اموال رو به نام لیلا کنه. لیلا ادعا کرده که به پیشنهاد اون زن قرص خواب‌آور به شوهرش خورونده تا توی همون هفته اول فوت بشه، اما جواد 3 بار فقط بستری شده بود و برای همین اون زن دعانویس چون پول گرفته بود توی قتل مشارکت داشته و همکاری کرده تا قولی که داده رو عملی کنه. اولیای دم این پرونده به هیچ عنوان قصد بخشش ندارن و در تلاشن که قاتل و کسایی که توی این قتل مشارکت داشتن و به سزای اعمال کثیفشون برسونن. در نهایت از صمیم قلب به خانواده توکلی، مخصوصاً مادر و خواهر مهندس جواد توکلی تسلیت میگم، چون دردی که دارن تحمل میکنن، اون آتیشی که توی دلشون روشنه، هیچ مرهمی نداره و تنها کاری که از دستمون برمیاد اینه که این پرونده رو به گوش همه برسونیم تا صدای مظلومیت جواد رو همه بشنون و کمکی بشه به برقراری عدالت برای این خانواده. صمیمانه ازتون میخوام این پرونده رو نشر بدید و به احترام این مرد برای خانواده‌اش توی کامنت ها یک جمله، یک چیزی بنویسید که با خوندنش کمی آروم بشن. به نظرتون جواد قربانی عشق لیلا شد یا طمع این زن به اموالش؟ به نظرتون دردناکترین قسمت این پرونده کجا بود؟ به نظر خودم اون لحظه‌ای بود که جواد زنش رو توی شرایطی دید که داشت تلاش میکرد به زور
سم به خوردش بده و اونجا چهره واقعی زنش رو دید، اما انقدر شوکه شده بود که نمیتونست حتی از خودش دفاع کنه. ممنونم که تا این لحظه کنارم بودید و بی‌صبرانه منتظر شنیدن نظراتتون توی کامنت ها هستم و اگر تا این لحظه این ویدیو رو لایک نکردید از همین پایین میتونید این ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید و کانال رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو حتما هایپ کنید. بهتون پیشنهاد میکنم ویدیوهای قبلی کانال رو از دست ندید و مرسی.